طالبان در ماه‌های اخیر شرایط سختگیرانه و محدودیت‌های شدید در برابر زنان وضع کرده است. این گروه تحصیل و آموزش دختران را ممنوع اعلان کرده است. من خواستم اولین زن باشم که امی کارت شکستاندم و خواستم که آرایشگاه خود در بیرون بکشم. من تهدیدهای بسیار زیاد می شدم، تهدید خط برای من روان کردن و دیگه به این خاطر کار من چی از آرایشگاه ما بود چی از ورزشگاه ما بود برای از اونا خوشایند نبود. این خانم تجارت پیشه از جمله زنانی است که در افغانستان همه چیز خود را از دست داده و حالا در پاکستان با بی سرنوشتی به سر میبرد. که من تمام چیز خود با یک بیت خلاصه کردم و عازم پاکستان شد. زندگی شهروندان افغان در پاکستان با دشواری ها سپری می شود. وی در مورد وضعیت زندگی خود در پاکستان چنین می گوید: ما تعداد فامیل ما 6 نفر می باشه. در پاکستان که آمدیم برای ما هیچ نوع کار نیست. دختر کلانم دکتر بود، سال آخرشان بود، تمام کردن باید دورستاشون رو میخواندن، حالا بیکار هستن در اینجا و ما خودمون به جز این پخته نان تیار کو، پخته پز کو، فقط به کارها و فعالیت‌های روزمره خانه برس. دیگه بعض وقت مطالعه میکنم، کتاب میخوانم و در رسانه ها سر میزنم به خاطر از اینکه استرسم از بین بره و در ضمن از مادرک مس نگهداری میکنم. یک بچه مثل که او همون قسم بیکار است و فقط مصروفیتش اونموست که باید جیم بره و سر خود گرم کنه. به خاطر از اینکه خدای نخواستم میگم یک مشکلات برشان گرفتار نشه و شوهرم اینجا بیکار است. قسم کلگی ما بیکار هستیم، چیزی که داشتیم از اون بودجه‌ای که داشتیم میخوریم، روزگار به این طریق پیش میره. دیگه توکل به خدا ان شاءالله. فقط توقع ما است که به زودترین فرصت کارای ما پروسس شود. مانند خانم خوجه‌زاده، هزاران زن افغان در پاکستان به انتظار رسیدن به یک کشور امن هستند. فیروزه رشاد، اسلام آباد.